امشب در 24 حمله پاکستان به سراوان نخستین حمله رسمی یک کشور خارجی به ایران از زمان پایان جنگ ایران و عراق. دست کم 4 کودک در میان 9 کشته. تهران خواهان توضیح شده. اسلام آباد میگه برای امنیت ملیش اقدام کرده. رد طرح ائتلاف عربی برای بازسازی غزه توسط بنیامین نتانیاهو. نخست وزیر اسرائیل میگه با هر پیشنهادی مبتنی بر تشکیل دولت مستقل فلسطینی هم مخالفه. اخلال در همکاری شرکت‌های بیمه با کشتی‌های تجاری فعال در دریای سرخ. بلومبرگ میگه تجارت جهانی زیر سایه درگیری‌های تازه با حوثی‌هاست. و رد پیشنهاد آمریکا از طرف روسیه برای مذاکره بر سر تمدید پیمان کنترل تسلیحات. مسکو میگه تا زمانی که واشنگتن به حمایت نظامی از اوکراین ادامه بده گفتگو نمی‌کنه. از واشنگتن دی سی این 24 است. با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. 2 روز بعد از حمله موشکی سپاه پاسداران به خاک پاکستان، ارتش این کشور صبح پنجشنبه روستای سراوان رو در استان سیستان و بلوچستان ایران هدف حمله قرار داده. این اولین بار بعد از جنگ ایران و عراق که خاک ایران مورد حمله نظامی مستقیم یک کشور قرار گرفته. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا گفته درگیری بین ایران و پاکستان نشون میده تهران در منطقه محبوب نیست. ارتش پاکستان گفته در این حمله از پهپاد و راکت استفاده شده و هدف پایگاه‌های جبهه آزادی بخش بلوچستان و ارتش آزادی بخش بلوچستان بوده. وزارت خارجه پاکستان هم حمله به سراوان رو اقدام برای امنیت ملی پاکستان توصیف کرده و گفته مخفیگاه‌های تروریست‌ها رو هدف قرار دادن. نور نیوز، رسانه نزدیک به شورای عالی امنیت ملی جمهوری اسلامی، هم تصاویری از کودکان کشته شده رو در سراوان منتشر کرده و گفته که همگی از شهروندان پاکستان بودند. این رسانه اسامی کودکان رو هم منتشر کرده: ماهیکان بلوچ، بابر دوست، هانی دوست و چراغ دوست. برخی منابع شمار کودکان کشته شده رو بیشتر میدونن. فاطمه امان، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از واشنگتن، و جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی، به ما پیوستن. آقای رجبی، دیشبم بعد از حمله باهاتون صحبت کردم. هنوز به نظر نمیاد که یک موضع روشنی جمهوری اسلامی گرفته باشه. به نظر سردرگم میان بعد از واکنشی که پاکستان نشون داده. درود به شما. بله، هنوز یک مقام عالی رتبه نیومده، یعنی در حد معاون وزیر یا خود احمد وحیدی صحبت‌هایی کرد. توی این شرایط حداقل نیازه که یک فرمانده نظامی باید باشه، جلسه نظامی تشکیل بشه، شورای عالی امنیت ملی بشه. اما جمهوری اسلامی فعلا در این مرحله بیشتر دنبال توجیهه، بیشتر میخواد بگوید که این ضربه خیلی دردی نداشت. اونجایی که اولین صحبتی که معاون استاندار داشت با تلویزیون میکرد که اصلا کتمان میکرد که ضربه در خاک ایران بوده، میگفت چند غیر ایرانی در چند کیلومتری. بعدن اومدن گفتن که نه اصلا اینا ایرانی نبودن، کسای دیگه نبودن. حالا اصلا مهم شاید هنوز براشون این نبوده که درسته اون افراد هم بسیار مهمه، افراد بیگناه، اما خاک کشور مورد حمله قرار گرفته. جمهوری اسلامی اون رو در حالت یک خطری قرار داده. چیزی که داره نشون میده اینه که جمهوری اسلامی واقعا توقعش رو نداشته، یعنی که یک اشتباه محاسباتی بزرگ کرده، گویی که فکر می‌کرده واقعا رهبر جهان اسلام خامنه‌ای و برای اینکه مثلا از دشمنانش بخواهد یک زهر چشم بگیره به دوستانش حمله بکنه. خب که پاکستان کشور دوستی بوده، اما این گونه پاسخ الان یک اره‌ای شده برای جمهوری اسلامی، نمیتواند پاسخ بده. خب جنگ قطعیه. از اونور در پاکستان این موضوع باعث همبستگی در پاکستان شده، در شرایط سیاسی که بسیار اونجا بحران وجود داره. این موضوع اتفاقا باعث همبستگی بین اونها شده، نمیتونه پاسخ بده. و از شکل دیگه این همه‌ای که گفتن که همه کارهایی که ما کردیم برای دفاع از کشور بوده، برای که در کشور نجنگیم، همه اینها خب زیر سوال میره. این سردرگمی، حرفای مختلفی که میزنه نماینده چابهار، میگه اصلا اونجا هیچ گروهی وجود نداره، یه کس دیگه میاد میگه که حالا باید بریم تازه ببینیم چگونه اونجا زندگی میکردن. خب اینم بازم یه شکست بدتریه که یعنی یه گروه تروریستی آمده در خاک ایران پادگان داشته، تجهیزات داشته، شما خبر نداشتید. یا بعد نشون داد خودشون بعد میگن نه خانواده بودن. حرفای
رفتارهای متناقضی که داره نشون میده اینه که واقعا جمهوری اسلامی آماده موضوع نبوده، گرچه برای تحلیلگران و خیلی مشخص بود که بیشک پاسخ پاکستان خیلی فرق میکنه با پاسخ عراق. خانم امان، در تاریخ جمهوری اسلامی بی سابقه نیز حملاتی این چنینی بارها به عراق حمله کرده، حتی به منافع آمریکایی ها مثل پایگاه عین الاسد، ولی هیچ موقع ما ندیدیم بعد از جنگ ایران عراق که یک کشوری رسما به داخل خاک ایران حمله نظامی بکنه. این اولین بار هست که پاکستان چنین کاری کرده. چقدر فکر می‌کنید این معادلات رو در منطقه به خصوص برای ایران میتونه تغییر بده؟ سلام عرض میکنم خدمتتون. خیلی بستگی داره که این مسئله چطور حل بشه. در همین لحظه به نظر میاد هر دو طرف در پی به اصطلاح کاهش تنش هستن و بعید هم نیست که یه مقداری به اصطلاح اوضاع آروم بشه. حالا اگر که پاکستان فوری تلافی نمی‌کرد و مسئله رو یکم لفظی‌ها شدیدتر و بغرنج‌تر می‌شد یا سعی می‌کرد مورد رو به کانال‌های بین‌المللی بکشه، به نظر یعنی میشد انتظار داشت که وضعیت مقداری پرتنش‌تر و وخیم‌تر خواهد شد. اما در همین لحظه به نظرم میاد که سعی میکنن هر دو طرف یه مقدار اوضاع رو آروم بکنن. این سردرگمی که دوستمون اشاره کردن در مورد اظهار نظرهایی که میشنویم از مسئولان جمهوری اسلامی یا مسئولان نظامی ممکنه بخش بزرگیش همون باشه که ما در گذشته هم در جمهوری اسلامی دیدیم، از جمله ماجرای فاجعه بار حمله به هواپیمای اوکراینی که اساساً پنهانکاری است در خود سیستم هم انجام میشه. یعنی حتی اگر که مسئولانی کنار گذاشته بشن یا با خبر نشن از یک اقدامی قرار صورت بگیره، حالا به هر دلیلی به هر انگیزه‌ای، ولی خب اینها همه میتونه یه بخشی از ایجاد کننده این سردرگمی باشه که الان داریم میبینیم. خانم امان، هر دو طرف گفتن که کشورهای دوست و برادر با هم هستیم، به همدیگه احترام قائلیم، حمله ما برای نابود کردن تروریست‌ها بوده. خب این به چه معناست؟ آیا از به بعد باید شاهد حملات مشابه باشیم از سمت ایران در داخل خاک پاکستان و برعکس و شرایط عادی باشه، یا فکر می‌کنید دو طرف باید به یک مذاکراتی برسن تا متوقف بکنن حملات این چنینی رو؟ ببینید، همونجور که خودتون در ابتدا فرمودین، اصلا مورد که به اصطلاح یک مورد فراوان اتفاق افتاده، موارد فراوان اتفاق افتاده، از اینکه فرض کنید ایران گروه‌های شبه نظامی رو دنبال کرده، اونا به داخل خاک پاکستان رفتن، و اینکه پاکستان واقعا فکر میکنه که بخشی از نیروهای جدایی طلب بلوچ در ایران سکنا دارن. حالا اینکه هر دو کشور، هر دو دولت مسئولان تا چه حد دخالت دارن یا نظارت میکنن یا سعی میکنن این نیروها رو علیه همدیگه استفاده کنن، یه مقدار موضوع فرق میکنه. ولی همون سال 2019 یک عده‌ای از ایران وارد پاکستان شده بودن، از به اصطلاح شبه نظامیان بلوچ، یک گروه از افسران پاکستانی رو و افسران نیرو هوایی، نیرو دریایی رو از بین برد، به اصطلاح انفجار، بر اثر انفجار کشتن. میخوام بگم موارد اینچنینی اتفاق افتاده، ولی حالا به نظر من نمیشه هم مبالغه کرد در مورد دوستی و همپیمانی پاکستان با اینکه واقعا خب دو کشوری هستن که کجدار و مریض با هم رفتار کردن، دوست هستن، اما سوء ظن هم وجود داره، هم از سوی ایران در به اصطلاح ساختار اطلاعات نظامی ارتش پاکستان ISI و هم در مورد از پاکستانی ها در مورد بعضی از به اصطلاح عناصر یا بعضی از شخصیت‌های در جمهوری اسلامی که فکر می‌کنن جمهوری اسلامی ممکنه در تلاش برای استفاده از این نیروهای شبه نظامی علیه پاکستان بشه و ایران مصرراً بر این اعتقاد هست که واقعاً بخشی دست کم از ISI در حمایت کرده از این نیروهای شبه نظامی که به اصطلاح تروریستی که علیه ایران اقدام می‌کنند. آقای رجبی، با توجه به واکنشی که پاکستانی‌ها نشون دادن، چقدر فکر می‌کنید که ممکنه رویکرد جمهوری اسلامی به طور خاص سپاه پاسداران هم از اینجا به بعد کمی تغییر بکنه؟ چون به نظر می‌اومد تا اینجای کار با فراغ بال اقدامات اینچنینی انجام میدادن در منطقه. آقای فرحزاد، امیدوارم که یک درسی گرفته باشند به اینی که
قمارها و دست به کارها میتونه تاریخ رو رقم بزنه. جنگ‌های بزرگ از همین حماقت‌ها شروع شده. اما در مورد این موضوع به خصوص گمان نمی‌کنم مثلا درگیری نظامی گسترده تر بشه با پاکستان، ولی اثراتش شاید دهه‌ها بماند آقای فرهزاد. یعنی انقدر عمیق خواهد شد که دیگه پاکستان رو و ایران رو دو طرف به عنوان یک دولت متخاصم خواهند شناخت. یعنی که از اینجا به بعد گلوله خورده، نگرانی هایی وجود داره، حتما دست به کارهایی میزنه. اما چیزی که برای سپاه اتفاق افتاده یه آبیریزی بزرگه. یعنی چی؟ یعنی اینکه همون ساختار اطلاعاتی، همون ساختار امنیتی، ساختار پدافندی فرو نشسته. یعنی اینکه هر چی که از الان اتفاق بیفته دیگه جمهوری اسلامی به قبل از این حمله بر نمیگرده. چرا؟ به دلیل اینکه جمهوری اسلامی شاید این یک تستی بود برای کشورهای دیگه. جمهوری اسلامی درگیری‌های خیلی عمده تری داره، خیلی سنتی تری داره با اسرائیل. احتمال حمله اسرائیل به خاک ایران وجود داره، پاسخ‌های آمریکا وجود داره. اینی که جمهوری اسلامی خب پدافندش نتونست پاسخ بده، نتونست جلوگیری بکنه از این اتفاق، نتونست راههای بین الملل رو انجام بده، ضربه اول رو، حمله اول رو کرد. دروغ‌هایی که امیر عبدالله، من یکی از دلایلی که فکر می‌کنم پاکستان مجاب شد به این کار، دروغ‌هایی بود که امیر عبداللهیان اونجا گفت و گفت ما با اونها هماهنگ بودیم. وقتی که شما همین در مورد خود ایران هم همین حرفو زدن. یعنی این وقتی که شما این حرف رو میزنید دارید توهین میکنید به غرور ملی یک کشوری. یعنی میگویید که ما داریم میگیم که ما قدرت این رو نداریم، از شما خواستیم بیایم انجام بده. برآورد من اینه که شکافت‌های امنیتی بین جمهوری اسلامی و پاکستان بسیار طولانی خواهد بود و اینها به این زودی روابطشون به حالت قبل از امروز و 2 روز پیش برنمیگرده. ممنونم از شما جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی، و همینطور فاطمه امان، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از واشنگتن. این رو هم اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 امشب مفصل به این موضوع میپردازیم. در صحبت با رسانه‌ها، شماری از مردم پاکستان با ابراز حمایت از اقدام ارتش این کشور خواهان حل مشکل از طریق گفتگو بین دو دولت شدند. ایران نباید این کار را با پاکستان انجام میداد. ایران یک کشور مسلمان است و پاکستان هم همینطور. درست نیست که کشورهای مسلمان به یکدیگر حمله کنند. اگر ایران اول حمله کرده و ارتش ما به حملات ایران پاسخ داده، من از ارتش حمایت میکنم. تمام کشور پشتیبان آنهاست. ما ارتش فوق‌العاده‌ای داریم و این دقیقاً کاریه که باید انجام میدادند. ما از ارتش خود حمایت میکنیم و از کاری که انجام دادن خوشحالیم. هر دو طرف باید سعی کنند از طریق مذاکرات برای حل مشترک برای این مشکل به دست یابند. بهتر است که برای حل برسند و تلاش کنند از دشمنی‌های بیشتر پرهیز کنند. اگر ایران دیروز حمله کرد، پاکستان مجبور بود پاسخ بدهد. این خوب است که ما پاسخ داده ایم، اما به نظرم باید مراقب باشیم اوضاع بدتر نشود. بلومبرگ میگه بعضی شرکت‌های بیمه دریایی از پوشش کشتی‌های تجاری آمریکایی و بریتانیایی در برابر خطرات جنگی هنگام حرکت در جنوب دریای سرخ خودداری می‌کنند که نشانه دیگری از تأثیرات منفی درگیری نظامی با حوثی‌ها بر تجارت جهانیه. رئیس جهانی حمل و نقل دریایی و باربری شرکت مارش گفته شرکت‌های بیمه در حال افزودن بندهایی هستند که نشون میده آمریکا، بریتانیا یا اسرائیل مشمول بیمه نمیشن. بر اساس آمار بعد از حملات حوثی‌ها به کشتی‌های تجاری، پوشش بیمه‌ای از 0.1% به 1% ارزش کشتی‌ها افزایش پیدا کرده. پیامدهای فوری 2 مورده. اول تأخیر در زمان تحویل کالایی هست که از آسیا به اروپا میاد. ارسال کالا از طریق جنوب آفریقا حدود 10 روز نسبت به مسیر کانال سوئز بیشتر طول میکشه. دومین پیامدش در مورد قیمت هاست. همانطور که قبلا دیدیم، قیمت حمل و نقل کانتینرها از آسیا به اروپا از پایان ماه نوامبر 3 برابر شده. بنابراین این بحران بر هزینه تدارکات همه بازیگران اقتصادی تاثیر میذاره. قیمت‌ها 3 برابر شدن. این لزوماً به این معنی نیست که این افزایش قیمت به طور کامل به مصرف کننده ها منتقل میشه.
امروز قیمت‌ها حتی اگه 3 برابر شده باشن، حدود 1/4 اوج افزایش قیمتی است که در سال 2021 تجربه کردیم. مخصوصاً در مورد قیمت نفت با توجه به کاهش تقاضا نسبت به 2 سال گذشته، قیمت‌ها کماکان بیشتر شده یا نسبتاً متوسط است، ولی در هر صورت تورمی نیست. اما باید توجه کنیم اگه این بحران ادامه یا گسترش پیدا کنه، قیمت انرژی میتونه تحت تاثیر قرار بگیره. کاهش حرکت نفتکش‌ها خیلی کم بوده. بیشتر کشتی‌های کانتینری بودن که تغییر مسیر داده شدن. بنابراین اگه بعضی تانکرهای نفت و گاز هم شروع به تغییر مسیر کنن، در قیمت انرژی تنش‌های بیشتری ایجاد میشه. امید شکری، کارشناس نفت و انرژی، اینجا در استودیو با ماست. آقای شکری، بخش بزرگی از تجارت جهانی از طریق همین مسیر دریایی انجام میشه. گمان زنی‌های وجود داره که شاید 10 میلیارد دلار در روز داره ضرر به اقتصاد دنیا میاد. فقط هم کالاهای تجاری نیستش، انرژی هم از این مسیر عبور میکنه، از جمله LNG قطر که اون هم متاثر شده. چقدر فکر میکنید که این تاثیر طولانی مدتی میذاره، نه فقط بر خطوط کشتیرانی بلکه بر مصرف کننده نهایی در نقاط مختلف دنیا؟ بله، همونطور که شما هم اشاره کردید، بخش مهمی از تجارت جهانی، تقریبا 12% تجارت جهانی و 40% تجارت روزانه اتحادیه اروپا از طریق دریای سرخ انجام میگیره که در بخش انرژی هم بیشتر عمده صادرات LNG قطر از طریق تنگه دریای سرخ راهی اروپا میشه و در دوران بحران انرژی هم این مسیر نقش بسیار مهمی در امنیت انرژی اروپا ایفا کرد. میدونید که پس از جنگ اوکراین و تحریم اروپا و قطع صادرات گاز روسیه، LNG قطر نقش بسیار مهمی در امنیت انرژی اروپا ایجاد کرد. این مسیر بهترین و کمترین مسیر و امن‌ترین مسیر برای انتقال LNG قطر بود. اگر به سوال شما برگردم، با توجه به اینکه در هفته گذشته حملات آمریکا و انگلستان هم به حوثی‌ها نتونست مانع حمله حوثی‌ها به کشتی‌ها بشه، نمیشه انتظار داشت که در کوتاه مدت و حتی میان مدت امنیت به این مسیر برگرده و به شرکت‌های کشتیرانی بتونن که آزادانه کالا و خدمات و به ویژه انرژی رو از این مسیر به بازار مقصد ترانسفر بکنن و مجبور هستن که مسیر دماغه امید و مسیر آفریقا رو انتخاب بکنن که یعنی به معنای افزایش هزینه و افزایش مصرف سوخت توسط تانکرها و همون هزینه بیمه خواهد شد که اون به مصرف کننده نهایی هم از طریق افزایش تورم اثر خودش رو نشون خواهد داد و داریم که اثرش رو می‌بینیم که شما اشاره کردین که حداقل 10 میلیارد دلار راحت از این مسیر تجارت جهانی دو سال صدمه میشه. عبور از طریق جنوب قاره آفریقا مسیر هم تو که خودتون اشاره کردید بسیار طولانی و پرهزینه هست. همین الان مثلا شرکت‌های مثل تسلا میگن مجبورن تولیداتشون رو در اروپا برای مدتی دست کم محدود بکنن. یک گذرگاه‌هایی در دنیا وجود داره که بسیار استراتژیک و مهم هستن، مثل پانامایی در نیمکره غربی یا همونجا در منطقه دریای سرخ و کانال سوئز و تنگه باب المندب. چقدر فکر میکنید که جهان میتونه واقعا تحمل بکنه این اختلالی رو که در دریانوردی پیش اومده برای مدتی طولانی؟ علیرغم دعوت آمریکا و انگلستان برای شرکت در ائتلافی که علیه حوثی‌ها تشکیل شده، فعلا کشورهای منطقه به خاطر منافع خودشون و ترس از حملات پهپادی و موشکی به تأسیسات نفتی خودشون وارد این ائتلاف نشدن. ولی امروز در آخرین چیزی که من توی توییتر چک کردم، دانمارک موافقت خودش رو با اعزام ناوگان و پیوستن به این ائتلاف انجام داده. هند هم ظاهرا بله. ممنون که آپدیت کردین. اگر با توجه به وضعیت شکل‌دهنده اقتصاد جهانی که هنوز نتونسته از اون بحران کرونا و بحران انرژی خودش نجات بده و اگر حملات حوثی‌ها که به نظر میرسه مصمم هستند و ادامه پیدا خواهد کرد، اقتصاد جهانی به ویژه کشورهای عمده مصرف کننده که عمده خدماتشون از این مسیر با کمترین هزینه به دستشون میرسه، اگر بخوام از طریق آفریقا این اجناس رو دریافت بکنن، هم به معنای افزایش هزینه و افزایش مدت زمان دریافت کالاها خواهد بود که همون که در سال قبلی عرض کردم به معنای افزایش تورم در بخش مصرف خواهد بود و جامعه جهانی مجبور هستش که از هر طریقی که شده بتونه یا از طریق حملات نظامی یا از طریق دیپلماسی که فعلا دیپلماسی تاثیر خودش نشون نداده، حملات نظامی هم که هفته گذشته توسط آمریکا و انگلستان انجام شده، با توجه به اینکه
در دهه گذشته یمن درگیر جنگ داخلی بوده و تأسیسات خاصی هم نداره که با انهدام اونها بشه مانع فعالیت حوثی‌ها شد و تداوم حمایت جمهوری اسلامی از حوثی‌ها هم که از طریق حوثی‌ها داره امنیت ترانزیت جهانی رو و امنیت زنجیره تدارک رو دچار ریسک جدی میکنه. به نظر نمیرسه که جامعه جهانی بتونه به طور کامل حل بکنه، ولی بدون ائتلاف بین‌المللی فکر نمی‌کنم که حملات اون دو سه روز اخیر به آینده آمریکا و انگلستان بتونه این مشکل ناامنی در تنگه دریای سرخ رو حل بکنه و امنیت به مسیر برگرده و بازار جهانی بیش از این صدمه نبینه. ممنونم از شما. امید شکری، کارشناس نفت و انرژی، اینجا در استودیو با ما. وزارت بهداشت حماس میگه شمار فلسطینی‌هایی که در حمله اسرائیل به نوار غزه از 7 اکتبر تا به حال کشته شدند به دست کم 24620 نفر رسیده. در همین حال بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل میگه هدف این کشور پیروزی مطلق بر حماس و به دنبال یک غزه غیر نظامیه. جزئیات بیشتر در گزارشی از همکارم بابک اسحاقی. در حالی که جنگ همچنان در جنوب و شمال اسرائیل ادامه داره و امروز خبر از پیشرفت‌های دیگر ارتش اسرائیل در جنوب نوار غزه و در خان یونس رسیده، در شمال اسرائیل هم همچنان تبادل آتش بین اسرائیل و حزب الله لبنان ادامه داشت. باید گفت امروز یک مقداری نوار مرزی شمالی در اسرائیل با حزب الله لبنان و جنوب لبنان آرامتر بود. شاید یک بار بیشتر صدای آژیر خطر در اونجا به صدا در نیومد. در جنوب اسرائیل هم یک بار صدای آژیر خطر امروز به صدا در اومد و چند موشک به سوی جنوب اسرائیل پرتاب شد. در کنار اون منابعی در غزه اعلام کردند که کامیون‌های حمل دارو امروز وارد نوار غزه شده از گذرگاه رفح و به دست هلال احمر غزه رسیده. در کنار اون هنوز معلوم نیست که داروهایی که قرار هستش که به گروگانها برسه در مقابل این داروهایی که وارد غزه شده چگونه و چه وقت به دست اونها خواهد رسید و اسرائیل چگونه میتواند این مسئله را راستی آزمایی بکند. امروز صلیب سرخ جهانی گفته که در رابطه با داروها او هیچ نقشی نداره. در کنار اون گفتگوها و مذاکرات برای پایان جنگ و بازگرداندن گروگانها هم همچنان ادامه داره. امروز هم روزنامه اسرائیل هیوم در اسرائیل و هم شبکه الحدث اعلام کردند که مذاکرات جدیدی را ایالات متحده همراه با اسرائیل، فلسطینی‌ها و چند کشور عرب آغاز کرده، در حالی که همچنان این مذاکرات ادامه داره. اما گفته شده که در مرحله بسیار نخستین آن هست و طبق اون قرار هستش که گروگانها آزاد بشن، جنگ پایان پیدا بکنه، حکومت خودگردان فلسطینی حاکم بر نوار غزه بشه و در مقابل اسرائیل هم جنگ را پایان میده، با عربستان سعودی و چند کشور دیگر عربی قراردادهای عادی سازی روابط را امضا میکنه و اسرائیل باید در طبق این طرح و این قرارداد راضی بشه که دولت و کشور فلسطینی تشکیل بشه و کشورهای غربی و ایالات متحده هم دولت فلسطینی را در سازمان ملل به عنوان یک کشور پذیرا باشند. همانطوری که میتونید بشنوید بسیار چالش برانگیز است این قرارداد و این طرح، با اینکه در مراحل ابتدایی اون هستش، اما بدون شک مسئله هستش که بسیار چالش برانگیزه، زیرا اسرائیل با بسیاری از مباد این قرارداد به هیچ عنوان راضی نمیشه و در صدر اون جایگزینی حکومت خودگردان فلسطینی در جای حماس در نوار غزه. بابک اسحاقی گزارش میداد. نخست وزیر اسرائیل طرح آمریکا برای تشکیل ائتلاف عربی به رهبری عربستان سعودی برای بازسازی غزه را رد کرده. بنیامین نتانیاهو در این حال گفته با هر طرحی مبنی بر تشکیل دولت مستقل فلسطینی مخالفه. به گزارش شبکه NBC در سفر هفته پیش وزیر خارجه آمریکا به اسرائیل، بنیامین نتانیاهو با آنتونی بلینکن گفته با طرح تازه آمریکا موافق نیست چون مبتنی بر تشکیل کشور مستقل فلسطینیه. این در حالی که عربستان سعودی پیشتر عادی سازی رابطه
رابطه کشورش با اسرائیل رو منوط به تعهد اسرائیل برای تشکیل یک کشور مستقل فلسطینی دونسته بود. در همین حال اسحاق هرتزوگ رئیس جمهوری اسرائیل در حاشیه نشست مجمع جهانی داووس خواهان تشکیل ائتلافی قوی برای مقابله با جمهوری اسلامی شده. آقای هرتزوگ در عین حال از تعهد کشورش برای بازنگه داشتن مسیر کمک‌های بشردوستانه به مردم غزه گفت. متاسفانه تاکنون جامعه جهانی نتوانسته است تقاضای 400 کامیون کمک بشردوستانه در روز را برآورده کند. معمولا حدود 200 کامیون در روز به غزه می رسد. در هفته گذشته یک بار این آمار به 315 کامیون رسید. ما تمام تلاش خود را می کنیم تا بتوانیم حجم عظیمی از نیازهای بشردوستانه را به غزه وارد کنیم. اکنون ما دعا می کنیم که داروهایی که توسط فرانسه، قطر، آژانس‌های بین المللی و سایرین در غزه عرضه می شود به دست گروگانها برسد. اما این فقط آغاز کار است. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیعی، اگر آقای نتانیاهو دولت اسرائیل به طور کلی این پیشنهادات رو نپذیره، چه آلترناتیوی در دست اونها هست؟ با درود به شما و مردم عزیز ایران. ببینید، آقای نتانیاهو اگر این رو نپذیره، بعد دیگه در حقیقت تمام مسائل و مصائب جنگ با حماس رو یک تنه بایستی باهاش مقابله بکنه. برای اینکه در حال حاضر دولت ایالات متحده بسیار از ایشون دلگیر هست که چرا به هیچ کدوم از پیشنهادات امریکا و جامعه جهانی گردن نمیگذاره. آقای نتانیاهو بر این باور هست که چون حمایت گروه‌های دست راستی دولت ائتلافی خودش رو نمیخواد از دست بده، هر آنچه که اونها دیکته میکنند رو میپذیره. ولی دولت‌های غربی هم دارن به نتانیاهو فشار میارن که باید از اون نقطه نظرات خودش بیاد پایین. مسئله‌ای که اینجا وجود خواهد داشت این هست که اسرائیل داره حساب میکنه روی قرارداد کمک‌های 3.8 میلیارد دلاری در سالی که از امریکا میگیره، اما این قراردادها برای دراز مدت ممکنه که عملگرایانه نباشه اگر نتانیاهو بخواد به همین روند سختگیرانه خودش ادامه بده. و ما میدونیم که در گزارش ها هم بوده دولت آقای بایدن در حال حاضر داره فکر میکنه به دوران پس از نتانیاهو در اسرائیل. یعنی بر این باور هستند که دولت نتانیاهو ممکنه اونقدر دوامی نداشته باشه، ولی همه اینها مشخصا نشون میده که آقای نتانیاهو در یک جای سختی قرار گرفته که نمیخواد امریکا رو زیاد از خودش برنجونه، نه همین که امکان اون چیزی که امریکا میخواد رو براش داره. مشکل به گمانم آخه این هستش که به روشنی هم نمیگن به دنبال چه هستند. خیلی خب میگن که میخوایم حماس رو کامل نابود بکنیم، ولی با ائتلاف عربی مخالفن، با باقی ماندن حماس مخالفن، با تشکیلات خودگردان فلسطینی هم به نظر نمیاد چندان موافق باشن. در این حال هم میگن نمیخوایم دائما در غزه بمونیم. خب اگر هیچ کدام از اینها نه، راه حل دیگر پس چه هست؟ دقیقاً درست اشاره می‌فرمایید. ببینید، نتانیاهو در حال حاضر فقط و فقط همونجوری که عرض کردم میخواد که نیروهای ائتلافی خودش رو از دست نده. چرا؟ به خاطر وجود اونهاست که دولتش سر پا هست. اگر نه نتانیاهو قدرت و مقام خودش رو از دست میده. نمیخواد به اونجا برسه و به همین جهت هم هست که به هر دری خواهد زد که بتونه این ائتلاف خودش رو نگه داره. مسئله عمده اینجاست که تحمل و صبر دولت‌های غربی تا کجا خواهد بود که من فکر می‌کنم اونگونه که در گزارش‌ها اومده دولت بایدن کم کم داره از ایشون زده میشه و اون هم به این خاطر هست که خود آقای بایدن در حتی حزب دموکرات هم مورد سوال داره قرار میگیره که تا کجا میخواد این حمایت بی‌شائبه از دولت نتانیاهو رو ادامه بده. همونجوری هم که در گزارش ها بوده دولت آقای بایدن بر این مسئله واقف هست که اگر بخواد این مسئله جنگ حماس ادامه پیدا بکنه، دموکرات ها به آقای بایدن رأی نخواهند داد یا اینکه اصلا پای صندوق های رأی نخواهند رفت که خب به ضرر ایشون تمام خواهد شد. من فکر میکنم در آینده نه چندان دور دولت های غربی به نتانیاهو التیماتومی بدند که مجبور خواهد شد دولت اسرائیل سقوط بکنه. ممنونم از شما. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا.
تقاضا. ساعتی پیش گروهی از ایرانیان آمریکایی در اعتراض به اعدام‌های گسترده در ایران در مقابل دفتر حفاظت منافع جمهوری اسلامی اینجا در واشنگتن تجمع کردند. این تجمع در حالی برگزار شد که گزارش‌های تازه‌ای از افزایش شدید اعدام‌ها در ایران منتشر شده و فقط در هفته پیش دست کم 11 زندانی در زندان مرکزی کرج و چند زندانی دیگر در قزلحصار و پارسیلون خرم‌آباد اعدام شدند. سرمایه زیر صفری که اکنون در واشنگتن دی سی وجود داره، به نظر میاد که تعدادی از ایرانی آمریکایی ها از چند هفته پیش با هم جمع شدن، صحبت کردن با توجه به اینکه تعداد اعدام ها در ایران بسیار زیاد شده است و در ضمن ما خبرهای زیادی الان تو این چند روزه در مورد ایران میشنویم، در مورد حملاتی که پاکستان انجام می شود، در مورد حملاتی که بین جمهوری اسلامی و گروه های معاندی که در عراق وجود دارند و این باعث شده است که آمار و تعداد اخبار در مورد اعدام ها تحت تاثیر قرار بگیرد. اینجا من با یکی از برگزار کنندگان این تظاهرات هستم. اگر لطف کنید خودتون رو برای بیننده های ما معرفی کنید. من حمید اخوی هستم از گروه حامیان انقلاب زن زندگی آزادی در ایران. چی شد به ما توضیح بدید بیننده های ما که این ایده این تجمع به ذهنتون رسید و چجوری هماهنگش کردید؟ خب مثل اکثر تظاهرات و تجمعات تو ایران که با یک سری تکست بین افراد فعال آغاز میشه، در خارج کشورم به خاطر همون شرایطی که شما الان اشاره کردین و اوجگیری موج اعدام در زندان‌ها، یه سری از فعالین در خارج کشور شروع کردن با هم دیگه به قول معروف کامیونیکیشن کردن و اینکه چیکار میشه کرد. از تورنتو، استکهلم، لندن، فرانکفورت، هانوفر و همین واشنگتن یک لیستی تهیه شد در حمایت و پشتیبانی از این کمپین کارزار جهانی علیه اعدام و ما هم اسم گروهمون رو به لیست اضافه کردیم. دوستان گفتن که خب علاوه بر این اسم گذاشتن و نامه‌نگاری چطوره که یک تظاهرات هم داشته باشیم و هیچ جای دیگه غیر از جلوی این ساختمون که سمبل جنایت جمهوری اسلامی است، جای دیگه به نظرمون نرسید که بخوایم صدای مردم باشیم و همراهی بکنیم با مادران، خواهران، فرزندان کسانی که الان در معرض خطر اعدام هستن. میدونی که الان بیش از 70 نفر حکم اعدامشون تایید شده. همین پیروز 18 نفر در زندان اعدام شدن. البته این آماریه که میاد بیرون و ما میدونیم در سال 67 هزاران نفر به صورت اینکه خبری نیامد بیرون اعدام شدن، کشته شدن و اینکه من فکر میکنم همونطور که شما گفتین این مسائل خیلی مهم هست و ما نبایستی اجازه بدیم جمهوری اسلامی با اعدام، با سرکوب، با ارعاب جوابگو باشه و بخواد جنبش و مبارزات رو به عقب بزنه. مسئله اعدام میتونه یک مسئله‌ای باشه که اعتماد سازی بین اپوزیسیون بکنه. مسئله‌ای که هست که همه بهش معتقدن. ممنونم، متشکرم از وقتی که به ما دادید. آرش علی گزارش میداد از تجمع شماری از ایرانیان آمریکایی در اعتراض به اعدام‌های گسترده در ایران. دومین جلسه رسیدگی به پرونده 4 متهم پرونده قتل داریوش مهرجویی، کارگردان صاحب نام ایرانی و همسرش وحیده محمدی‌فر در شعبه اول دادگاه کیفری استان البرز برگزار شد. در این جلسه وکیل اولیاءدم داریوش مهرجویی و وحیده محمدی‌فر از طرف موکلانش برای هر 4 متهم پرونده درخواست قصاص کرد. در این جلسه متهم ردیف اول پرونده که به اتهام مباشرت در قتل دستگیر شده و در رسانه‌های ایران از او به عنوان کریم یاد شده، در پاسخ به سوالات قاضی گفت قاتل کارگردان سرشناس ایرانی و همسرش نیست و تحت فشار پلیس ناچار به اعتراف اجباری شده. 2 تن از متهمان فاقد شناسنامه و اوراق هویتی و یکی از اونها به سن قانونی نرسیده. دادگستری استان البرز میگه این قتل‌ها با انگیزه‌های شخصی و با هدف انتقام انجام شده. با این حال شماری از وابستگان این 2 مقتول و کاربران شبکه‌های اجتماعی بر این باورند که قتل این 2 یک اقدام ارعابی سازمان یافته برای ایجاد وحشت در جامعه بوده. همکارم ماهرخ غلام حسین‌پور اینجا در استودیو به ما پیوسته. چه بیشتر می‌دونیم در مورد آنچه که در دادگاه گذشت؟ فرداد، امروز هم دومین جلسه دادگاه بود و همین که ختم دادرسی از طرف یوسف فلاحی
قاضی پرونده اعلام شد. نکته جالبش این بود که در همین 2 جلسه تفهیم اتهام شدن 2 تن از متهمان که قاعدتاً باید از قبل تفهیم اتهام می‌شدن تا فرصت دفاع از خودشون رو بهتر پیدا می‌کردن. هر 4 متهم توی این جلسه حضور داشتن. متهم ردیف اول که همونطور که خودت گفتی اسمش کریم هست، کلاً انکار کرد، گفت من اصلا حضور نداشتم، هیچ مداخله‌ای نداشتم، در حالی که اون متهم شده به مباشرت در قتل و گفته میشه که هر 2 قتل رو خودش انجام داده. کریم گفت که تحت فشار و اجبار در دوران بازجویی مجبور به اعتراف اجباری شده و وکیل کریم هم برای دفاع از متهمش درخواست کرد که ویدیوهای بازجویی از کریم رو تو دادگاه منتشر کنن. اما متهم ردیف دوم شخصی هست به نام میرویس که اون هم در واقع انگیزه سرقت رو کاملا رد کرد و گفت که کینه شخصی داشته از آقای مهرجویی و کاملا به قصد قتل ورود پیدا کرده به این ماجرا. دلیل این در واقع انتقام جویی و کینه شخصی رو هم اینجور عنوان کرد که گویا کار میکرده برای کسی و محکوم شده به دزدیدن مالی به ارزش 30 میلیون تومان. فرد مال باخته پذیرفته که میرویس کار بکنه و اون مال رو مسترد کنه، ولی به ادعای ایشون آقای مهرجویی مداخله کرده و در واقع مداخله آقای مهرجویی باعث اخراجش شده که البته اینا فقط نکاتی است که توی رسانه‌های ایران گفته میشه، اینا تایید یا تکذیبیه من نیست، من فقط دارم اطلاعاتی رو که منتشر شده ذکر میکنم. نکات خیلی خشونتباری توی جریان دادگاه مطرح شده از جزئیات که من از اونجایی که طیف مخاطبینمون رو نمیشناسم ترجیح میدم که روی اون نکته خیلی تاکید نکنم، این خشونت هست توی حرفا. ولی به هر حال میرویس گفته که با چوب حمله کرده به آقای مهرجویی ولی نتونسته قتل رو انجام بده و در نهایت متهم ردیف اول ورود کرده و قتل به دست اون انجام شده. متهم ردیف سوم هم قصد دزدی رو مطرح کرده و گفته که مداخله داشته تو جریان قتل خانم محمدی فر با متهم ردیف چهارم شخصی به نام داوود. متهم ردیف سوم آقای اسکندر وکیلش درخواست کرد به دلیل اینکه داوطلبانه اومده یک سری اطلاعاتی رو در دادگاه مطرح کرده و به مراجع قضایی مطرح کرده برای اولین بار، به هر حال تخفیف قائل بشن توی حکمش. نکته جالب متهم ردیف چهارم هست که کودکی است به نام داوود که فاقد اوراق هویتی است و گفته شده اینجور که رسانه‌ها نوشتن بر اساس گزارش پزشکی قانونی در واقع معلوم شده که زیر سن قانونی هست و وکیلش گفت به این دلیل اولا که شکایت کردن که چرا به زندان عادی فرستاده شده، به کانون اصلاح و تربیت تو این دوره فرستاده نشده و دوم هم این که نماینده بهزیستی به دلیل همین متهم ردیف چهارم توی جریان دادگاه حضور داشت و گفت که اظهارات آقای داوود نشون میده که این کودک و متوجه ماهیت بزه ارتکابی نیست. به همین دلیل هم به هر حال درخواست کرد که دادگاه براش تخفیف قائل بشه. به هر حال به نظر میاد که نکات مبهم و ابهام آمیز در پرونده زیاد هست. بله فرداد، اولین شبهه‌ای که از اول این پرونده ایجاد شد این بود که این یک شهرک ویلانشین محصور هست، یعنی در هر شیفت کاری دست کم 3 نگهبان توی این موضع حضور دارن و اینکه چطور این جنایت به این راحتی به دور از چشم این نگهبان‌ها رخ داده به هر حال ایجاد شبهه کرد. این شبهه هم از طرف افراد خیلی زیادی و طیف گسترده‌ای، چه از طرف کاربران شبکه‌های اجتماعی چه از طرف افراد سرشناس مطرح شد. اولین بار رئیس انجمن کارگردانان ایران تو جریان خاکسپاری مطرح کرد، گفت ذکر انگیزه دزدی و سرقت یک انگیزه سخیفه. بعد از اون خب خانم نسرین ستوده گفت شباهتش رو در مورد در واقع این قتل‌ها با قتل فروهرها مقایسهش کرد و گفت که بوی دولتی بودن این قتل‌ها میاد و حتی در کمترین، اگه بخوایم خیلی به اصطلاح با اغماض نگاه کنیم میتونیم بگیم جمهوری اسلامی در تامین امنیت شهروندانش ناکارآمد عمل کرده. شاهزاده رضا پهلوی اومد اظهار نظر کرد، اونو مقایسه کرد با قتل کیومرث پوراحمد. گفته‌های زیادی مطرح شده در این مورد و بله این شبهه وجود داره کماکان. اما در تازه ترین اظهار نظرها برادر خانم محمدی فر در یک گفتگوی اختصاصی با رادیو فردا مطرح کرده که به باور اون این شواهد برای اون اینجور نشون میده که این یک قتل کاملا سازمانی یافته از طرف عامر یا
آمرین دیگر برای ایجاد ارعاب در جامعه است. ممنونم از تو ماهرخ غلام حسین پور، همکارم اینجا در استودیو. 22 فعال مدنی با صدور یک بیانیه از رویا حشمتی حمایت و حجاب اجباری و اجرای مجازات شلاق رو محکوم کردند. در این بیانیه اومده رویا حشمتی یک نمونه از این حقیقت انکارناپذیره که جنبش زن زندگی آزادی به لایه‌های زیست زنان و جامعه نفوذ کرده. رویا حشمتی یک شهروند ساکن تهرانه که به دلیل حضور در معابر عمومی بدون حجاب به پرداخت 1,250,000 تومان جریمه و برای جریحه دار کردن عفت عمومی به 74 ضرب شلاق محکوم شده. حکم شلاق خانم حشمتی همزمان با روز مادر در تهران اجرا شد. شیرین شمس از مسئولان نهاد انقلاب زنانه از استکهلم با ماست. خانم شمس، علیرغم اینکه به نظر میاد بعد از این جنبش زن زندگی آزادی بسیاری از زنان در ایران بدون حجاب اجباری علیرغم فشارهای حکومتی به خیابان‌ها میان و اقدامات مشابه میکنن، ولی در عین حال حکومت به نظر میاد که بعضی ها رو انتخاب میکنه و اونها رو سعی میکنه با محاکمه و احکام سنگین درس عبرتی بکنه برای مابقی. سلام به شما و بینندگان محترم این برنامه. این جدالی هست که سالهای سال جامعه با جمهوری اسلامی داره و زنان در صف مقدم در عرصه حجاب، در عرصه قوانین اسلامی و مبارزه با بنیانهای ایدئولوژیک جمهوری اسلامی. ما بارها و بارها شنیدیم قبل از وقوع انقلاب زن زندگی آزادی مقامات مختلف جمهوری اسلامی از حجاب به عنوان خاکریز اول، به عنوان سنگر اول یاد می‌کردن و حتی این هشدار رو داده بودن که اگر ما این خاکریز و این سنگر رو از دست بدیم باید منتظر از دست دادن سنگرها و خاکریزهای بعدی هم باشیم. و الان این اتفاق داره میفته، یک انقلابی به وقوع پیوسته که تا به اینجا یکی از مهمترین دستاوردهاش بی‌حجابی سراسریه و زنانی مثل رویا حشمتی در حال تثبیت این بی‌حجابی سراسری با مقاومت خودشون در برابر حجاب هستن. کاری هم که جمهوری اسلامی میکنه با احکام سنگین، با حکم شنیع شلاق که ما در این بیانیه حکم شنیع شلاق رو نمونه آشکاری از سبعیت و توحش و بربریت این حکومت نام بردیم، تلاش میکنه که زهر چشم بگیره، ایجاد رعب و وحشت بکنه و هزینه رو برای زنانی که بدون حجاب در خیابان حضور پیدا میکنن بالا ببره، به اشکال مختلف اونها رو تحت فشار قرار بده که با این اقدامات و اقداماتی در کنار اونها که ما دیدیم از فروردین 1402 با اون التیماتوم رادان تا به اینجا لایحه حجاب و عفاف جمهوری اسلامی در دست داره، بتونه که این خاکریز حجاب رو پس بگیره که مبادا خاکریزهای بعدی رو از دست بده. چقدر فکر میکنید که نتیجه بخش میتونه باشه برای حکومت، برای اینکه حتی اگر کسانی که تاثیرگذار هستن رو هم بخوان محاکمه بکنن و اقداماتی مثل شلاق و زندان رو برای اونها در نظر بگیرن، با بطن جامعه چه میتونن بکنن؟ به هیچ عنوان تاثیرگذار نیست، به خاطر اینکه ما با یک جامعه‌ای مواجه هستیم که با وجود زندان، شکنجه، اعدام، شلاق و اقدامات سرکوبگرانه هر روزه جمهوری اسلامی میدونه که باید مقاومت بکنه و نباید در برابر این حکومت کوتاه بیاد. اتفاقا در این بیانیه اشاره کردیم ما که زنانی مثل رویا حشمتی زنانی هستند که دوره به دوره جلو اومدن در طول 4 دهه گذشته در برابر حجاب، در برابر قوانین اسلامی، در برابر جمهوری اسلامی مقاومت کردن و پیش زمینه یک انقلابی رو به وجود آوردن که الان دیگه دنیا داره میگه اولین انقلاب زنانه در تاریخ بشریت. بعد از قتل حکومتی مهسا ژینا امینی ما شاهد یک انقلاب بودیم و همینطور کشتارهایی که جمهوری اسلامی انجام داد تا آرمیتا گراوند که قتل حکومتی رو انجام داد جمهوری اسلامی، ما دیدیم بی‌حجابی سراسری همینطور داره گسترش پیدا میکنه و به اشکال مختلف دیگه داره جزئی از زندگی جامعه ایران میشه که زنان در اون نقش بسیار زیادی دارن و این روایتی که رویا حشمتی میاد میکنه بسیار حائز اهمیت. همین روایت کردن از شلاق به دلیل حجاب یعنی شکست جمهوری اسلامی در زهر چشم گرفتن. همین که میگه من زیر ضربه های شلاق میخوندم زن زندگی آزادی، یعنی اینکه این انقلاب ادامه داره و برعکس اون تبلیغاتی که جمهوری اسلامی میکنه، میگه ما اغتشاشات رو جمع کردیم و کنترل کردیم، الان
کنترل جامعه در دست ما هست. این روایت رویا حشمتی داره این رو نقض میکنه و میگه انقلاب زن زندگی آزادی با این مقاومت ها هست که ادامه داره و در لایه زیست زنان و جامعه این رو میشدید. به هیچ عنوان جمهوری اسلامی با این اقدامات مثل همین 4 دهه‌ای که انجام داده نمیتونه موفق بشه و این مقاومتی که الان زنان دارن انجام میدن، بی‌حجابی که داره صورت میگیره و جمهوری اسلامی مستأصل شده در کنترل اون، این پیش زمینه های اتفاقا یک اعتراضات بعدی که موج برگشتی به سمت خود جمهوری اسلامی خواهد بود رو فراهم میکنه. ممنونم از شما. شیرین شمس از مسئولان نهاد انقلاب زنانه از استکهلم. وزیر خارجه روسیه میگه این کشور با ادامه حمایت آمریکا از اوکراین نمیتونه با واشنگتن وارد مذاکره بر سر ثبات استراتژیک و کنترل تسلیحات بشه. آمریکا از روسیه خواسته موضوع جنگ اوکراین و تسلیحات هسته‌ای رو از هم تفکیک کنه. مشاور امنیت ملی آمریکا پیشتر گفته بود واشنگتن آماده است این مذاکرات رو بدون پیش شرط آغاز کنه. توافقنامه‌ای که دو کشور رو در استفاده از کلاهک‌های هسته‌ای محدود میکنه ماه فوریه 2 سال دیگه به پایان میرسه و با پایان یافتنش هیچ سندی در مورد استفاده از سلاح‌های هسته‌ای بین دو کشور وجود نداره. در شرایطی که جنگ ترکیبی علیه روسیه به رهبری واشنگتن وجود داره، ما هیچ زمینه‌ای نه تنها برای اقدامات مشترک بیشتر در زمینه کنترل تسلیحات و کاهش خطرات استراتژیک، بلکه به طور کلی برای هر گونه گفتگو با آمریکا در مورد ثبات استراتژیک نمی‌بینیم. البته ما ایده امکان حل و فصل سیاسی و دیپلماتیک اختلافات رو در آینده رد نمی‌کنیم، اما به شدت و قاطعانه خودداری کامل غرب از مسیر مخرب تضعیف امنیت و منافع روسیه رو پیش شرط می‌دونیم. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. یک زمانی بعد از پایان جنگ سرد این تصور وجود داشتش که دو طرف، دو ابرقدرت سابق، حالا یکیشون همچنان ابرقدرت باقی مانده، این ذراتخانه هسته‌شون رو کوچک و کوچکتر خواهند کرد. ولی الان با اتفاقاتی که افتاده این نگرانی وجود داره که دوباره یک مسابقه تسلیحاتی شکل بگیره. شکم گرفته، یعنی من خیلی تعجب نمی‌کنم از این. ببینید استارت معاهده کم کردن تسلیحات راهبردی اتمی سال 1991 گورباچوف و پرزیدنت بوش پدر امضا کردن. یعنی عملاً موقعی که دیگه اتحاد جماهیر نه چنگ و دندونی داشت و در بحبوحه جنگ افغانستان هم دیگر نبود. حالا که ایالات متحده در اوکراین به مراتب واضح‌تر، به مراتب علنی‌تر به اوکراین داره اسلحه میده، کمک میکنه، هم کمک اطلاعاتی میکنه، هم کمک عرض کنم به حضور شما عملیاتی و تسلیحاتی میکنه، خب معلومه که اونا نمیخوان بیان سر میز مذاکره. اتحاد جماهیر شوروی اون موقع و الان هم جمهوری فدراسیون روسیه بیشترین تعداد کلاهک‌های هسته‌ای رو داره. خب تعداد میدونید بالاخره اونقدر هر دو طرف کلاهک دارن که با یک ممیزی از کلاهکاشون میتونن چند مرتبه دنیا رو نابود کنن. خب بخاطر این تعداد خیلی مهم نیست، ولی بالاخره تعداد زیادی اونها دارن. ایالات متحده دومه. همیشه خوبه که بالاخره یک مقداری از این تعداد کلاهک‌های هسته‌ای که در جای خیلی امنی هم نگهداری میشه اینها کاسته بشه. ولی بحث صحبت‌های دیگه هم هست، صحبت‌های اقلام دیگه تسلیحات هست. من الان دارم نگاه میکنم به مثلا اون چیزی که ایالات متحده به عنوان 2 تا از میادینی میبینه که احتمال داره در اون درگیری نظامی مستقیم داشته باشه. یکیش بدون شک در اروپا است. اگر ایالات متحده چند سال پیش این فکر رو نمی‌کرد، الان با حمله روسیه به اوکراین، با درگیر شدن کشورهای همه اعضای ناتو دیگه است که رومانی از اون کشورهایی که مرز دارن، رومانی، لهستان، اشتباه نکنم مجارستان و اسلواکی، با این 4 تا کشور عضو ناتو که با اوکراین مرز دارن. اون بالا هم که 3 تا کشور بالتیک ناتو هستن مرز دارن با خود روسیه، استونی، لاتویا و لیتوانی و لتونی. بله این 3 تا. یکی اونجاست. میدان دیگه یا بگیم محور دیگه حتما اگر اتفاق عجیب و غریبی نیفته ولی محور دیگه آسیا است. مسئله تایوان و چین خواهد بود.
الان نگاه میکنید مثلا معمولا ایالات متحده فرماندهی‌های 4 ستاره مختلف داره، بهش میگن combatant command. مثلا سنتکام یکیشه، فرماندهی 4 ستاره است. سنتکام منطقه خاورمیانه بخش از آفریقا. افریقا کماند ارتشبد تفنگدار دریاق لنگلی است، مال فرماندهی آفریقاست. مثلا چه گفتم نوراد که مال شمال آمریکا رو کاور میکنه. استارن کماند که ارتشبد نیروی زمینی خانم ریچاردسون هم است، اولین خانمی که فرمانده که تمام به قول معروف جنوب و امریکای میانه، امریکای مرکزی و امریکای جنوبی رو پوشش میده. و معمولا این فرماندهی‌های 4 ستاره یکم داریم به فرماندهی اروپا، فرماندهی 4 ستاره است، زیرش فرماندهی‌های 3 ستاره میافتن، فرماندهی نیروی زمینی US Army Command، نیروی دریایی، نیروی هوایی. تنها جایی که فرمانده مثلا الان فرمانده نیروی زمینی در اروپا 3 ستاره است، زیر فرماندهی 4 ستاره کل. تنها جایی که اتفاقا فرماندهی 4 ستاره داره در منطقه حوزه آسیا و حوزه بگم US Pacific Command در حوزه اقیانوس آرامه که بزرگترین اتفاقا برادر آقای فلین هم هست، ارتشبد فلین، برادر اون سپهبد فلین که رئیس سازمان اطلاعات عملیات ارتش بود و بعدم مشاور امنیت ملی آقای ترامپ شد. این آقای فلین ارتشبد 4 ستاره فرمانده نیروی زمینی، نه فرمانده پاسیفیک کماند. فرمانده پاسیفیک کماند یک دریابد نیروی دریایی است، ولی میخوام بگم چون اهمیتی داره از تعداد، چون چند رکن مختلف اونجا هستن، نیاز داره به یک ارتشبد که اونجا حضور داشته باشه. در تصویر کلی به نظرتون چقدر نگرانی از کنترل خارج شدن میزان سلاح‌های هسته‌ای در دنیا وجود داره، چه در مورد کاهشش مثلا در مورد فدراسیون روسیه و ایالات متحده آمریکا، چه در مورد ظهور بازیگران جدیدی مثل جمهوری اسلامی؟ این دقیقاً سوال نگران کننده و مهمترین سواله. ما یک باشگاه هسته‌ای داریم که یه اعضای خودشو داره، ایالات متحده، فرانسه، بریتانیا، چین، یعنی عملاً شورای امنیت سازمان ملل به اضافه چند تا از رفقا خارج. بعد اعضای دیگه هستن که هسته‌ای ان ولی عضو باشگاه نیستن، هندوستان، پاکستان، آفریقای جنوبی، اسرائیل میگه دارم ندارم که آخر اینا هستن ولی کسی فشار بهشون نمیاره. یه مقدار تحریم شده بودن چند سالی، مثلا هند و پاکستان تحت تحریمات تسلیحات بودن. بعد آفریقای جنوبی هم که برنامه‌اش کنار گذاشت. آره، ولی اونم عملاً داشت، یعنی هم توان رو داشته و هم ساخت. البته آفریقای جنوبی زمان قبل از زمان آپارتاید آخرش بگم زمان دیکلرک گذاشت کنار، در هر صورت یا بعد از دیکلرک گذاشت کنار زمانه. بعد گروه سوم میشن افرادی که نه عضو باشگاهن، خواسته یا ناخواسته، نه چشم پوشی کردن بهشون که حالا شما دارید عیبی نداره، ولی میخوان عضو باشگاه بشن. این به 2 دسته تقسیم میشه، یکیش مثل اعضای مثل ایرانو عرض کنم به حضور گروه سوم هم یادم رفت، گروه سوم مثل کره شمالی مونه که هسته‌ای دارن ولی نه عضو باشگاه امریکا و رفقا و روسیه و رفقان، نه جزو کسایی که شما میتونید زیر سیبیلی در بکنید ولشون کنید برن و قشنگ مشکل سازن مثل کره شمالی. حالا توی این کاتگوری که کسایی که میخوان وارد این باشگاه بشن یا وارد خودشون رو عملاً صاحب کلیدی که از این باشگاه بکنن، کشورهای مثل ایران میافتن توی همون مدار کره شمالی، یا با همون حسابشون وا میکنن. مسئله اصلی ایالات متحده نگرانیش از تسلیحات هسته‌ای 2 تا چیزه. یکیش خب بله کشورهای و دولت‌ها و حکومت‌های نه فقط خودکامه بلکه سرکش، خودکش نمیشه حساب کرد که چیکار می‌خوام بکنن. کره شمالی یک حکومتی است که غیر قابل پیش بینی است و خطرناکه و برای نظم جهانی خطرناکه. ایران هم تو همین، جمهوری اسلامی ایران هم تو همین کاتگوری میفته. ولی دوم سازمان‌های غیر حکومتی، این خیلی مسئله بزرگی است. بعد از که جنگ سرد تموم شد، من یه استادی داشتیم، من این موقع دستیارش بودم، اسمش ویلیام پری در دانشگاه، ایشون وزیر دفاع آقای کلینتون بود و در اوج، یعنی موقعی که دیگه سال در وزیر دفاعی بود، زمانی هم بود که داشتن تسلیحات اتحاد جماهیر شوروی سابق رو که الان شده به روسیه کاهش میدادن. به شوخی میگفت من خودم جاهایی رفتم در مثلا شرق روسیه و در اتحاد جماهیر سابق ویزیت کردم که 5 سال قبلش وزیر دفاع آمریکا غیر قابل تصور بود که اجازه بدن وزیر با کلی از همراهاش اینا بیاد. میگفت هی مأمور فرستادیم، یکی کشته میشد یکی نمیره، ولی میگفت الان خودمو درواز کردم میگن تشریف بیارین تو. ایالات متحده هم کلی تمهیدات فراهم کرد برای روس‌ها که دانشمندای هسته‌ایشون نرن بخواد پولی بگیرن کاری بکنن، و ایالات متحده فقط کمک کرد برای امن کردن این تسلیحات هسته‌ای. به اضافه اینکه یکی از گارانتی‌هایی که روسیه داد بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر، 4 تا جمهوریش بودن که اسلحه هسته‌ای داشتن، قزاقستان، تو اگه اشتباه نکنم ترکمنستان و اون 2 تا دیگه بلاروس و اوکراین، هم پس دادن و یک گارانتی از ایالات متحده گرفتن و گارانتی از روسیه گرفتن که ما هیچ وقت به خاک شما تعرض نمی‌کنیم و ازتون دفاع هم می‌کنیم. خب همه اینا انجام شد که تعداد اعضای این باشگاه، به خصوص اونایی که با اعضای این مقداری هم مسئله فقر بود، همین مقداری بالاخره این کشورها 100% قانون مدار نیستن دیگه، الان می‌دونیم.
ما هم بحث ترکمنستان چند وقت پیش می‌کردیم، مثلا انگار یک فرقه شخصیتی است، کره شمالی است در آسیای میانه، خیلی برای من جالب بود این بحث. به خاطر همین تعداد اینا کمتر شد. پس دو تا نگرانی هست: حکومت‌های خودکامه، حکومت‌های یاغی، حکومت‌هایی که نمیشه روشون حساب کرد و علیه نظم جهانی میرن، مثل کره شمالی، جمهوری اسلامی اینها. و دوم سازمان‌ها و افراد غیر حکومتی. شما فکر کنید اگر القاعده، یکی از این گروه‌های معارض تندروی اسلامگرا، دست داشته باشه به یک بمب کیف سامسونتی مثلا، بمب یا یک بمب کثیف، چه فاجعه‌ای میتونه به بار بیاره و و اون پاسخ که ایالات متحده موقع خواهد داد، اصلا فکر کنم دنیا رو کنفرکون میکنه. به خاطر همین خیلی خوبه که از این پیشگیری بشه قبل از اینکه بخواد به اونجا برسه و یه وقت ما مجبور بشیم یک به قول معروف یک چیزی مثل شبیه دود قارچ، یک ابر قارچی رو در شهری ببینیم. و به اضافه اینکه خب میدونید اول که اون انفجارش هست، قدرت انفجار بسیار چیزی داره و یه دی اصلا در یک شعاعی ذوب میشن. بعد اون آلودگی که از این میمونه خودش به مراتب مشکل سازتره و همین چیزایی هستش که ایالات متحده و متحدینش باهاش دست و پنجه نرم میکنن. یکی از خوبی‌هایی که روس‌ها هم سر این قضیه با ایالات متحده همسفره بودن این بود، منفعت مشترک داشتن. روس‌ها هم نمیخواستن چچنا مثلا اصلا ماسخودوف یا مثلا چی میگن بیان دسترسی داشته باشن به عرض کنم به حضور شما به تسلیحات هسته‌ای یا گروه‌های دیگه معارضه که علیه دولت مسکو مشکل دارن و ایالات متحده هم همینطور. ولی خب الان دیدیم که این متاسفانه این صحبت‌ها قطع شده و روسیه نمیخواد سر میز با کسی بشینه که عملاً داره مستقیما حمایت میکنه. یک سوم نیروهایی که بردن اونجا رو سقط کردن. اینها یه دقیقه این فرصت رو میخوام برگردم به همون نکته‌ای که اول گفتید که تعداد الزاماً مهم نیست، چون هر دو کشور اونقدر اسلحه هسته‌ای دارن که بتونن جهان رو نابود بکنن. ولی شاید مهمتر از اون روی کرده طرفین باشه. اینطور نیست چون یک نفر که کار مجرمانه نمیخواد بکنه، چه یه اسلحه داشته باشه چه 100 اسلحه داشته باشه، شما نگرانش نیستید. ولی کسی که بخواد اقدام مجرمانه بکنه با یک چاقو هم میتونه نگران کننده باشه. چطور میتونن دو طرف اطمینان حاصل بکنن از این که طرف مقابل دست به اقدام جنون‌آمیز نمیزنه؟ معمولا داشتن تسلیحات هسته‌ای همون سنگ بزرگی بود که علامت به نزدنه، جلوگیری بکنه. من سنگ بزرگ دستم گرفتم ولی نمیزنم دیگه، بزنم و این جلوگیری میکنه از طرف مقابل که بیاد به شما صدمه بزنه. متاسفانه در روزهای اول جنگ روسیه با اوکراین بیانیه‌ها و صحبت‌ها و اون گزاره‌هایی که از کرملین از مسکو می آمد بیرون نگران کننده بود. این که نمیگفتن نه استفاده از تسلیحات تاکتیکی، نه راهبردی و تاکتیکی هسته‌ای، نه این رومیز هست. یا حالت گنگی با این قضیه برخورد میکردن که خب بالاخره حتی گفتنش، ببینید بالاخره روسیه یک کشور الان هزار یک مشکل داره، ولی موقعی که همچین حرفی زده میشه ایالات متحده همیشه گفته اصلا و برای استفاده نمی‌کنیم. تا تنها کشور بود که دوباره استفاده کرد، اون بحثش هم کاملا جداست. ولی داشتن این قضیه خودش میتونه باعث ارزش شما تزلزل بشه. ممنونم از شما. آرامش شوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.